ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز یاد دارند که در آغاز گفتار پیشین شاه بهرام گور ناگهانی بر خاقان چین تاخت و لشکر او را پریشان ساخت. جنگیانش را قیر کرد و خودش را اسیر. سپس لشکر به بخارا کشید و چون نامداران آن دیار خار و خاکسار نزدش آمدند، راه مدارا گزید. شمر نام لشکریش را شاه توران زمین ماند و در نامه به نام برادرش نرسی که سرلشکر ایران زمین بود سخن از پیروزیش بر خاقان چین راند. ایرانیان شادی دل کاستند که چرا نزد خاقان چین رفتند و امان خواستند. یکی موبد نام او بورزمهر از شاه عفو گناه مردم طلبید که برای بوم و بر و زن و پسر پیش خاقان کس فرستادند تا جنگ نه آغازد و حالشان تنگ نسازد. بهرام گور همه را بخشید، باز پس رو به ایران آورد و با حکمت و همت مردمش را شاد کرد. اینک دوام داستان بهرام گور را بشنوید. گوینده ها نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده و بنده. سخن گفتن بهرام با سرداران از داد. چو از کاری رومی بپرداخت شاه، دلش گشت پیچان ز کاری سپاه. بفرمود تا موبدی رایزن، بشد با یک نامدار انجمن. ببخشید روی زمین سر به سر، بران پهلوانانی پرخاشگر. درم داد و اسپ و نگین و کلاه، گرانمایه را کشور و تاج و گاه. پر از راستی کرد یکسر جهان، از او شادمانه کهان و مهان. هر آن کس که بیداد بود دور کرد، بنا دادنی چیز و گفتاری سرد. و آن پس چنین گفت با موبدان که ای پرهنر پاک دل بخردان. مهان را ز هر گونه دارید یاد، ز کردار شاهان بیداد و داد. بسی دست شاهان به بدها دراز، نهان مانده تنشان به آرام و ناز. جهان از بداندیش پر بیم بود، دلی نیک مردان بدو نیم بود.
همه دست برده به کار بدی، کسی را نبود کوششی ایزدی. به هر جای گسترده چنگال دیو، بریده دل از ترسی کیهان خدیو. سری نیکویی ها و دستی بدی، دری دانش و کوششی بخردی، همه پاک در گردن پادشاست، و زو نیز پیدا شود کژ و راست. پدر گر به بیداد یازی دست، نبود پاک و دانا و یزدان پرست. مدارید کردار او بس شگفت، که روشن دلش زنگ آهن گرفت. ببینید تا جم و کاووس شاه، چه کردند کز دیو جستند راه. پدر همچنان راه ایشان بجست، به آب خرد جان تیره نشست. همه زیر دستانش پیچان شدند، فراوان ز تندیش بی جان شدند. کنون رفت و زو نام بد ماند و بس، همه آفرین نیابد ز کس. ز ما باد بر جان او آفرین، مبادا که پیچد روانش ز کین. کنون ما نشستیم بر گاه او، به مینو کشد بی گمان راه او. همه خواهم از کردگار جهان، که نیرو دهد آشکار و نهان. که با زیر دستان مدارا کنیم، ز خاکی سیه مشکی سارا کنیم. که با خاک چون جفت گردد تنم، نگیرد ستم دیده دامنم. شما همچنین چادری راستی، بپوشید شسته دل از کاستی. که جز مرگ را کس ز مادر نزاد، ز دهقان تازی و رومی نژاد. به کردار شیر است آهنگ او، نپیچد کسی گردن از چنگ او. همین شیر درنده را بشکرد، ز دامش تنی اژدها نگذرد. کجا آن سری تاج شاهنشهان، کجا آن بزرگان و فرخ مهان. کجا آن سواران و گردن کشان، کز ایشان نبینم به گیتی نشان. کجا آن پری چهرگان جهان، کز ایشان بودی شاد جانی مهان. هر آن کس که رخ زیر چادر نهفت، چنان دان که با خاک گشته است جفت. همه دست پاکی و نیکی بریم، جهان را به کردار بد نسپریم. به یزدان دارنده کو داد فر، به تاج و به تخت و نژاد و گهر. که گر کارداری به یک مشت خاک، زیان جوید اندر بلند و مغاک. اگر نه بسوزم به آتش تنش، کنم بر سری دار بر گردنش. وگر برگذشته ز شب چند پاس، بدزدد ز درویش دزد پلاس. به تاوانش دینار بخشم ز گنج، بشویم دل غمگساران ز رنج. وگر گوسپندی برند از رمه، به تیره شب و روزگاری دمه. یکی اسب پرمایه تاوان دهم، مبادا که بر وی سپاسی نهم. چو با دشمنم کارزاری بود، وزان زخم خسته سواری بود. فرستمش یک ساله گنج درم، نداریم فرزند او را دژم. ز دادار دارید یک سر سپاس، که اوی است جاوید نیکی شناس. به آب و به آتش میازید دست، مگر هیربد مرد آتش پرست. مریزید هم خون گاوان ورز،
کی ننگی بود گاو کشتن به مرز. ز پیری مگر گاو بیکار گشت، به چشم خداوند خود خار گشت. نباید دیگر کشت گاوی رهی، که از مرز بیرون شود فرهی. همه رای با مرد دانا زنید، دل مردمان جوان مشکنید. به پیری به مستی میازید دست، نه نیکو بود پیری باده پرست. از اندیشه دیو باشید دور، گهی جنگ دشمن مجویید سور. اگر خواهم از زیر دستان خراج، ز دارنده بیزارم و تخت عاج. اگر بدکنش بود پدر یزدگرد، به پاداش او داد کردیم گرد. ببخشد مگر کردگارش گناه، ز دوزخ به مینو نمایدش راه. گنهگار یزدان نباشید هیچ، به پیری بهاید برفتن بسیج. چه خشنود گردد ز ما دادگر، غمی هستی روز فردا مخور. همه دل ز کردار ما خوش کنید، با آزادی آهنگ آتش کنید. همه نامداران چو گفتار شاه، شنیدند کردند نیکو نگاه. همه دیده کردند یکسر پرآب، از آن شاهی پردانش و زودیاب. خروشان بر او آفرین خواندند، ورا پادشاهی زمین خواندند. نوشتن بهرام گور، نامه به نزدیک شنگول شاه هند. وزیر خردمند بر پای خواست، چنین گفت که داوری داد راست. جهان از بداندیش بی بیم گشت، وزین مرز ما رنج و سختی گذشت. مگر نامور شنگولی هندوان، که از داد پیچیده دارد روان. ز هندوستان تا دری مرز چین، ز دزدان پرآشوب دارد زمین. به ایران همی دست یازد به بد، بدین کار تیمار داری سزد. تو شاهی و شنگول نگهبان هند، چرا باج خواهد ز چین و ز سین؟ بیندیش و این کار را بازجوی، نباید که ناخوبی آید برو. چو بشنید شاه این پراندیشه گشت، جهان پیش او چون یکی بیشه گشت. چونین گفت کین کار من در نهان، بسازم نگویم به کس در جهان. به تنها ببینم سپاهی ورا، همایین و شاهی و گاهی ورا. شوم پیش او چون فرستادگان، نگویم به ایران به آزادگان. به شنگول تو ای موبدی پاک دین، یکی نامه بنویس پر مهر و کین. بشد پاک دستور او با دبیر، جز او نیز هر کس که بود ناگزیر. برفتند دستور فرخ وزیر، همان کس که برداد و دانش پذیر. بگفتند هر گونه بیش و کم، ببردند
قرطاس و مشک و قلم. یکی نامه فرمود پرپند و رای، پر از خوبی و آفرینی خدای. سری نامه کرد از نخست آفرین، ز یزدان بر آن کس که جست آفرین. خداوندی هست و خداوندی نیست، همه چیز جفت است و ایزد یکیست. ز چیز کجا او دهد بنده را، پرستنده و تاج دارنده را. فزون از خرد نیست اندر جهان، فروزنده کهتران و مهان. هر آن کس که او شاد شد از خرد، جهان را به کرداری بد نسپرد. پشیمان نشد هر کی نیکی گزید، که بد زابدانیش نیارد مزید. رهاند خردمند را از بلا، مبادا کسی بر بلا مبتلا. نخستین نشان خرد آن بود، که از بد همه ساله ترسان بود. بداند تنی خویش را در نهان، به چشم خرد جوست باید جهان. خرد افسری شهریاران بود، همان زیوری نامداران بود. بداند بد و نیک مردی خرد، بکوشد ز داد و بپیچد ز بد. تو اندازه خود ندانی همی، روان را به خون در نشانی همی. اگر تاجداری زمانه منم، به خوبی و زشتی بهانه منم. تو شاهی کنی کم بود راستی، پدید آید از هر سوی کاستی. نه آیین شاهان بود تاختن، چونین با بداندیشگان ساختن. نیای تو ما را پرستنده بود، پدر پیش شاهان ما بنده بود. کس از ما نبودند هم داستان، که دیر آمدی باج هندوستان. نگه کن کنون روز خاقان چین، که از چین بیامد به ایران زمین. به تاراج داد آنچه آورده بود، بپیچید از آن بد که خود کرده بود. چنان هم همه بینمایین تو، همان بخشت و فره و دین تو. مرا سازی جنگ است و هم خواسته، همان لشکری یک دل آراسته. تو را با دلیران من پای نیست، به هند اندرون لشکر آرای نیست. تو اندر گمانی به نیروی خویش، همی پیش دریا بری جوی خویش. فرستادم اینک فرستاده ای، سخنگو و با دانش آزاده ای. اگر باج بفرست اگر جنگ را، بیارایی و سخت کن تنگ را. ز ما باد بر جان آن کس درود، که داد و خرد باشدش تار و پود. چو مشک از نسیم هوا خشک گشت، نویسنده این نامه اندر نوشت. به عنوانش بنویشت شاهی می هست، جهاندار بهرام یزدان پرست. که تاجی کیی یافت از یزدگرد، به خرداد ماه اندرون روزی ایرد. سپهداری مرز و نگهداری بوم، ستاننده باژ سقلاب و روم. به نزدیک شنگل سپهداری هند، ز دریای قنوج تا مرز سند.
رفتن بهرام گور به هندوستان با نامه خود. چو بنهاد برنامه بر مهر شاه، برآراست بر ساز نخچیرگاه. ز لشکر برازش کس آگاه نی، جز از نامدارانش همراه نی. بیامد بدین سان به هندوستان، گذشت از لب آب جادوستان. چو نزدیک ایوان شنگل رسید، در و پرده و بارگاهش بدید. برآورده دید سر در هوا، به در بر فراوان سلیح و نوا. سواران و پیلان به در بر بپای، خروشیدن زنگ با کرنای. شگفتی بدان بارگه بر بماند، دلش را به اندیشه اندر نشاند. چنین گفت با پردهداران اوی، پرستنده و پایکاران اوی، که از نزد پیروز بهرام شاه، فرستاده آمد بر این بارگاه. همان در زمان رفت سالار بار، ز پرده دوان تا بر شهریار. بفرمود تا پرده برداشتند، به ارجش ز درگاه بگذاشتند. خرامان همی رفت بهرام گور، یکی جای دید آسمانش بلور. چو آمد به نزدیک شنگل فراز، برا دید با تاج بر تخت ناز. همه پایه تخت زرین بلور، نشسته برو شاهی با فر و زور. ازارش همه سیم و پیکرش زر، نشانده به هر جای چندی گوهر. برادرش را دید بر زیرگاه، نهاده به سر بر ز گوهر کلاه. نشسته به نزدیک او رهنمای، پسر پیش تخت ایستاده به پای. بری تخت شد شاه و بردش نماز، همه بود پیشش زمان دراز. زبان تیز بگشاد و گفت از مه است، جهاندار بهرام یزدان پرست. یکی نامه دارم بری شاه هند، نبشته خط پهلوی بر پرند. چو آواز بهرام بشنید شاه، بفرمود زرین یکی زیرگاه. بران کرسی زرش بنشاندند، ز درگاه یارانش را خواندند. چو بنشست بگشاد لب را ز بند، چنین گفت که ای شهریار بلند. زبان برگشایم چو فرمان دهی، که بی تو مبادا مهی و بهی. بدو گفت شنگل که برگوی این، که گوینده یابد ز چرخ آفرین. چنین گفت که ای شاه خسرو نژاد، که چون او به گیتی ز مادر نزاد. مه است آن سرافراز پدرام شهر، که با داد او زهر شد پای زهر. بزرگان همه باژداری ویند، به نخچیر شیران شکاری ویند. چو شمشیر گیرد بر رزم اندرون، بیابان شود همچو دریای خون. به بخشش چو ابری بود نوبهار، بود پیش او گنج دینار خوار. پیام رسانم سوی شاه هند، همان پهلوی نامه بر پرند. پاسخ دادن شنگل به نام بهرام. چو بشنید شد نامه را خواستار، شگفتی بماند اندرون نامدار. چو آن نامه برخواند فرخ دبیر، رخی تاجور گشت همچون زریر. بدو گفت کی مردی چیره سخن، به گفتار مشتاب و تندی مکن. سترگی نماید همی شاه تو،
چنان هم نماید همه راه تو. کسی باش خواهد ز هندوستان، نباشم ز گوینده هم داستان. به لشکر همی گوید این گربگنج، وگر شهر و کشور سپردن برنج. خلنگند شاهان و من چون عقاب، و یا خاک من همچو دریای آب. کسی با ستاره نکوشد به جنگ، نه با آسمان جست کس نام و ننگ. هنر بهتر از گفتن نابکار، که گیرد تو را مرد داننده خوار. نه مردی نه دانش نه کشور نه شهر، ز شاهی شما را زبان است بحر. نهفته همه بوم گنج من است، نیاکان بدان هیچ نابرده دست. دگر گنج برگستوان و زره، چو گنجور ما برکشاید گره. به پیلانش باید کشیدن کلید، اگر ژنده پیلش تواند کشید. وگر گیرم از تیغ و جوشن شمار، ستاره شود پیش چشم تو خار. زمین بر نتابد سپاه مرا، همان ژنده پیلان و گاه مرا. هزار ار به هندی زنی در هزار، بود کس که خواند مرا شهریار. همان گوهری کوه و دریا مراست، به من دارد اکنون جهان پشت راست. همان چشمه عنبر و عود و مشک، دیگر ریح کافور ناگشته خشک. دیگر داروی مردم دردمند، بر روی زمین هر که گردد نژند. همه بوم ما را از انسان پر است، اگر زر و سیم است اگر گوهر است. چو 80 شاهند با تاج زر، به فرمان ما تنگ بسته کمر. همان بوم را کوه و دریاست و چاه، نیابد بر این خاک بر دیو راه. ز قنوش تا مرز ایران زمین، و زو تا به سقلاب و دریای چین. بزرگان همه زیر دست منند، به بیچارگی در پرست منند. به هند و به چین و ختن پاسبان، نرانند جز نام من بر زبان. همه تاج ما را ستاینده اند، پرستندگی را فزاینده اند. به مشکوی من دخت فغفور چین، مرا خواند اندر جهان آفرین. پسر دارم از وی یک شیر دل، که بیستاند از کوه به شمشیر دل. ز هنگام کاووس تا کیقباد، از این بوم و بر کس نکرده است یاد. همان نامبردار 300,000، ز لشکر کی خواند مرا شهریار. ز پیوستگان چون 1200، کز ایشان کسی را به من راه نیست. همه زاد بر زاد خویش منند، که در هند بر پای پیش منند. که در بیشه شیران به هنگام جنگ، از آواز ایشان بخایند چنگ. گرایم بودی هیچ آزاده را، که کشتی به تندی فرستاده را. سرت را جدا کردمی از تنت، شدی مویگر بر تو پیراهنت. بدو گفت بهرام کی تاجدار، اگر مهتری تخم تندی مکار. مرا شاه من گفت کو را بگوی، اگر بخردی راه دیوان مجوی. ز درگه 2 دانا پدیدار کن، که دان ورا کامران بر سخن. گریدون کز ایشان برای و خرد، یکی از ردان درم بگذرد. مرا نیز با مرز تو کار نیست، که نزدیک بخرد سخن خار نیست. وگرنه ز مردان جنگاوران، کسی کو گیر آید به گرزگران. گزین کن ز هندوستان 100 سوار، که با یک تن از ما کند کارزار. نخواهیم باش اندر آن مرز تو، چو پیدا شود مردی و عرض تو.
کشته گرفتن بهرام گور در بارگاه شنگل و هنر نمودن. چو بشنید شنگل به بهرام گفت که رای تو با مردمی نیست جفت. زمان فرود آی و بگشای بند، چگوی سخنهای ناسودمند. یکی خورم ایوان بپرداختند، همه هرچی بایست برساختند. بیاسود بهرام تا نیمی روز، چو بر اوج شد تاج گیتی فروز. بیاراست بزم به فرمان شاه، در ایوان پرستنده نیک خواه. چو در پیش شنگل نهادند خوان، کسی را بفرمود کو را بخوان. کز ایران فرستاده خسرو است، سخنگو و ایدر به کاری نو است. کسی را که با اوست همزان نشان، بیاور به خان دلیران نشان. بشد تیز بهرام و بر خوان نشست، بنان دست بگشاد و لب را ببست. چنان خورده شد مجلس آراستند، نوازنده رود و می خواستند. همه بوی مشک آمد از خوردنی، همان زیر زربفت گستردنی. بزرگان چو از باده خرم شدند، ز تیمار نابوده بیغم شدند. دو تن را بفرمود زور آزمای، به کشتی که دارند با دیو پای. برفتند شایسته مردان کار، ببستندشان بر میانها ایزار. همه زور کرد آن برین این بران، گریزان و پیچان دو مرد جوان. چو بهرام برداشت جام بلور، به مغزش نبید اندر افکند شور. به شنگل چنین گفت که شهریار، بفرمای تا من ببندم ایزار. چو با زورمندی به گشتی شوم، نه اندر خرابی و مستی شوم. بخندید شنگل بدو گفت خیز، چو زیر آوری خون ایشان بریز. چو بشنید بهرام بر پای خواست، به مردی خم آورد بالای راست. کسی را که بگرفت از ایشان میان، چو شیری که یازد به گور ژیان. همه بر زمین زد چنان کستخوانش، بکفت و بپالود رنگ و رخانش. بدو مانده بود شنگل اندر شگفت، از آن برز بالا و آن برز کیفت. به هندی همه نام یزدان بخواند، ورا از 40 مرد برتر نشاند. چو گشتند مست از می خوشگوار، برفتند از ایوان گوهرنگار. چو گردون بپوشید مشکین حریر، ز خوردن بیاسود بر ناو و پیر. سوی خواب کردن نهادند سر، چی شاه و چی گردانی پرخاش خر. چو زرین شد این چادری مشک بوی، فروزنده بر چرخ بنمود روی. شه هندوان باره برنشست، به میدان خرامید چوگان به دست. ببردند با شاه تیر و کمان، همه تاخت بر آرزو یک زمان. به بهرام فرمود تا برنشست، کمان کیانی گرفته به دست. به شنگل چنین گفت که شهریار، ز ایران بسی هست با من سوار. همه تیر و چوگان کنند آرزو، چه فرمان دهد شاه آزاده خو. چنین گفت شنگل که تیر و کمان، ستون سواری بود بیگمان. تو با شاه خیالی بیفراز دست، بزه کن کمان را و بگشای شست. کمان را بزه کرد بهرام گرد، اینان را به بوری تکاور سپرد. خدنگی بپیوست و بگشاد شست، نشانه به یک چوبه بر هم شکست. گرفتند یک سر بدو آفرین، سواران میدان و مردان کین. گمان بردن شنگل بر بهرام
و بازداشتن او را از ایران. ز بهرام شنگل شدند در گمان که این فر و این زور و تیر و کمان نماند همه این فرستاده را، نه هندی نه ترک و نه آزاده را. اگر خویش شاه است اگر مهتر است، برادرش خانیم هم در خور است. بخندید و بهرام را گفت شاه که ای با گهر پرهنر پیشگاه، برادر توی شاه را بگمان، بر این کوشش و زور و تیر و کمان. که فری کیان داری و زور شیر، نباشی مگر نامدار دلیر. بدو گفت بهرام که شاه هند، فرستادگان را مکن نام سیند. نه از تخمه یزد گیردم نه شاه، برادر مخوانم که باشد گناه. از ایران یکی مرد بیگانم، نه دانش پژوهم نه فرزانم. مرا بازگردان که دور است راه، نباید که یابد مرا خشم شاه. بدو گفت شنگل که تندی مکن، که با تو هنوز است ما را سخن. نباید کردن برفتن شتاب، که رفتن بزودی نباشد ثواب. بری ما بباش و دل آرام گیر، چو پختن نخواهی می خام گیر. پس آنگاه دستور را پیش خواند، ز بهرام با او سخن چند راند. وزان پس به فرزانه خویش گفت، که با تو سخن دارم اندر نهفت. گر این مرد بهرام را خویش نیست، گر از پهلوانان او بیش نیست. شگفت است این در دل مردی راد، بر این داستانها نشاید نهاد. به چربی بگویش که ایدر بیست، ز قنوج رفتن تو را روی نیست. بگو تا بباشد بر این جایگاه، که او را کنم پهلوانی سپاه. تو گویی مرو را همه با فریب، که از گفت من در دل آرد نهیب. تو گویی مرو را نکوتر بود، تو آن گوی با وی که در خور بود. بگویش بران سان که باشد ثواب، که پیشی شهی هند بفزودی آب. کنون گر بباشی به نزدیک اوی، نگه داری آن رای باریک اوی. هر آنجا که خوشتر بود مرز توست، که پیشی شهی هندوان عرض توست. بجایی که باشد همیشه بهار، نسیمی گلان آید از جوی بار. ز قنوج بر نگذرد نیک بخت، به سال 2 بار است باری درخت. گوهر هست و دیبا و گنج درم، چو باشد درم دل نباشد دژم. نوازنده شاهی که از مهر تو، بخندد چو بیند همه چهر تو. از این گونه هر چند خواهی بگوی، چو روی اندر آری تو با او بروی. چو این گفته باشی بپرسش ز نام، که از نام گردد دلم شادکام. مگر رام گردد بدین مرز ما، فزون گردد از فر او ارز ما. ورا زود سالار لشکر کنیم، بدین مرز با ارز ما سر کنیم. بیامد جهان دیده دستور شاه، بگفتین به بهرام و بنمود راه. ز بهرام از آن پس بپرسید نام، که به نام پاسخ نبودش تمام. چو بشنید بهرام رنگ و رخش، دیگر شد که تا چون دهد پاسخش. به فرجام گفت ای سخنگوی مرد، مرا در 2 کشور مکن روی زرد. من از شاه ایران نپیچم به گنج، گر از نیستی چند باشم برنج. جز این باشد آرایش دین ما، همان گردش و راه و آیین ما. هر آن کس که پیچد سر از شاه خویش، به برخاستن گم کند راه خویش. فزونی نجست آن که بودش خرد، که بر ما بد و نیک هم بگذرد. خداوند تاج آفریدون کجاست، که پشت زمانه بدو گشت راست. کجا آن بزرگان خسرو نژاد،
جهاندار کیخسرو و کیقباد. دیگر آنکه دانی تو بهرام را، جوانی جهانجوی خودکام را، که گر من ز فرمان او بگذرم، به مردی سر آرد جهان بر سرم. نماند بر و بوم هندوستان، به ایران کشد خاک جادوستان. همان به که من باز گردم به در، ببیند مرا شاه پیروزگر. اگر نام پرسی تو بر زوی نام، چنین خواندم شاه و هم باب و مام. همه پاسخی من به شنگل رسان، که من دیر ماندم به شهری کسان. چو دستور بشنید پاسخ ببرد، شنیده همه پیش او برشمرد. ز پاسخ پراژنگ شد روی شاه، چنین گفت کو دور ماند ز راه. یکی چاره سازم کنون من، که روز سر آرم بر این گردی گیتی فروز. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.